مطمئناً یکی از دغدغه‌های عزیزانی که در چله نشینی به سر میبرند مراحل انتهای چله هست و چگونگی عهد و مراحل عهد، و مهمتر از اون موجودی است به نام موکل. برای شما این برنامه رو پربار قرار دادم که انشالله براتون ثمر بسیار زیادی داشته باشه، حداقل از آموزش هایی که براتون داده میشه بهره‌مند بشید و برای همیشه از موجودی به نام موکل و تعریف اون انشالله پرده برداری بکنیم و مراحل انتهای چله و عهد رو برای شما توضیح بدم. پس با من تا انتهای برنامه به دقت همراه باشید. با نام و یاد دادار پایدار و با درود و عرض ادب به پیشگاه شما گرامیان همراهان کانال، امیدوارم در هر کجایی که هستید به دور از کژی و کاستی همراه با تندرستی باشید. عزیزان، یک مطلب رو بارهای بار به شما عزیزان توضیح دادم، اون هم این هست که اگر میخواید در مراحل زندگیتون به مراحل بالاتر و درگاه‌های غیب برسید، دادتون نره که به بزرگترها، به پدر و مادر احترام بکنید و سرلوحی باشد برای کوچکترها. عزیزان، مطمئناً یکی از چیزهایی که در طول زندگیتون اگرچه در علوم غریبه و یاد در غیر از علوم غریبه در زندگی ما ایرانی ها، عزیزان افغانستانی، تاجیکستانی و عزیزانی که در خاورمیانه هستن، یه موجودیتی هست به نام موکل که در واقع موکلش درسته، یعنی موکل اون موجودیت نیست، موکل شما هستید و موکل اوست. حالا من توضیح میدم که این موجودی که میگن موکل اصلا چه هست، چون متاسفانه در خود کتب هم تعریف‌های غلطی از این موجود شده و به شما رو توضیح میدم. اولا عرض کردم که نام او موکل هست و موکل نیست، یعنی آنچه که به او کاری واگذار میشه و در قبال او عهدی میگیرید. هر موجودیتی عزیزان که در قبال یک عهد برای او یک وظیفه یا چند وظیفه تعیین می شود چه؟ موکل. که عزیزانی که خب عربی میدونن که موکل اصطلاحاً اسم مفعوله و موکل اسم مفعوله و موکل نام اسم فاعل هست، یعنی شما در قبال اون موجود که عهدی دارید میشوید موکل او و او میشود موکل شما یا وکیل و وکالت شما رو به عهده میگیره. حالا من قبل از این که برم سراغ مراحل انتهایی چله در مورد این موجود توضیح بدم. عزیزان، در کتب خیلی از موقع ها ما دیدیم نوشتن که روش احضار موکل، همون موکل میمیسن، اونا دیگه موکل نمیمیسن، معنی که اشتباهه. نوشتن روش احضار موکل، یعنی اینها برای یک موجود چی قائلن؟ نقش قائل هستن، نقش قائل هستند. و حال اینکه تا زمانی که شما به اون موجودیت عزیزان و همراهان عهدی را اصطلاحاً تفویض نکنید یا او به شما در یک عهد شراکتی نداشته باشد، شما به هیچ وجه نمیتوانید آن موجود را موکل بنامید. پس این عملاً غلط هست. شاید موجودی که در اختیار مثلا بندی نوعی یا فرد عاملی هست موکل اوست، اما آن موجود را شما نمیتوانید موکل بنامید. متاسفانه من بارهای بار دیدم که مثلا طرفی میگه من موکل دارم. خب اولین سوالی که از اون میکنم اینه: آیا شما عهدی دارید؟ یا شما او رو دیدید؟ یا با او عهدی بستید؟ خب همه جوابهاشون چه هست؟ خیر.
پس چگونه میتوانید یک موجود را موکل بنامید؟ مطلب دیگه، متاسفانه من در فضای مجازی عده‌ای رو دیدم که از جلو خودشون ماشاءالله استادن. تا دیروز گیتار میزده دختر هموطن من عزیز دل، امروز شده برای ما موکل شناس و اومده یک برنامه درست کرده. او نمیداند که با این برداشت‌های غلط و نابجا و نادرست از بیسوادی در علوم غریبه دیگران رو چی کار میکنه؟ دیگران را آدرس غلط میدهد. خب دختر گل عزیز دل من، شما باید برید برنامه ساز و آواز بسازید، باید برید برنامه های وحشتناکی چه میدونم داستان تعریف بکنید. شما رو چه به علوم غریبه. وقتی وارد علوم غریبه میشوید باید از او اطلاع داشته باشید. وقتی برنامه در مورد علوم غریبه میسازید باید از او اطلاع داشته باشید. شما نباید از چیزی که هیچ اطلاعی نسبت به اون ندارید بیاید برای دیگران برنامه بسازید و توضیح بدید بله موکل یک موجوده. خب این موجود چیه؟ کیه؟ از کجاست؟ بله میگن بعضی از جنها موکلا خاص هستند، حالا این که اصلا همچین چیزی وجود نداره. ما اصلا موجودی رو به نام موکل نداریم. مثل این میمونه شما عزیزان حالا در کشور، در اصلا حوزه انسانی عده‌ای رو دارید کارشون چیه؟ وکالت، وکیل هستن. شما میتوانید مثلا از این تعدادی که مثلا بر فرض مثال یک عده‌ای رو برید فقط ثواب بکنید بگید شما موکل هستید یا وکیل هستید. نه، شما هر کدوم از این وکیل ها رو باهاش عهد و قرارداد ببندید برای 1 یا 10 تا 20 تا کار وکالتی. چی میشه؟ او میشود موکل شما و شما میشوید موکل او. این عزیزان حتی درست تلفظ کردن این مطلب را نمیدانند. عزیزان دوستان، من بارها تکرار کردم شما هر برنامه‌ای رو که هر کسی برای 4 تا ویو، 4 تا بیننده و 4 نفر بازدید کننده گذاشت نباید اصطلاحاً او رو بپذیرید. متاسفم از این جریانی که دارم میبینم در فضاهای مجازی. تا دیروز میرفت تو بیابون دروغ و دبنگ میساخت، امروز شده پاکسازی کن مردم، امروز شده استاد علوم غریبه، امروز با یکی زد و بند میکنه اومده استاد علوم غریبه شده. خب عزیز من شما از علوم غریبه چه سررشته‌ای دارید؟ کدام عهد و عملیات رو دارید؟ کدام موکل تحت اختیار شماست؟ اصلا کجا شما رفتید یک کاری رو انجام دادید که دیگران بشه کارتون براش سند؟ پس عزیزان دوستان گرامیان نگاه بکنید. دوستان میگن شما چرا هی توضیح و تفسیر بیجا میدید؟ عزیزان بدبختی ما از همینجاست. ما برنامه هامون در کانال برنامه های هشدار دهنده و آموزشی است برای فهم درست مطلب. من نمیتونم بیام اینجا 5 دقیقه بشینم و حرف های بیهوده بزنم. حرفی رو باید بزنم که ازش 4 تا مطلب درست در بیاد. پس متوجه باشید به هر کسی در این امور نمی شود استناد کرد. این مطلب مخصوصاً بحث بسیار بسیار مهم به نام موکل که یکی از اصطلاحاً راه‌های ارتباطی شما با دیگر عوالم هست. این خیلی خیلی مهمه. خب عزیزان مرحله بعدی مرحله انتهای عهد، اصطلاحاً چله و عهد اون هست. خب قبل از این که بریم سراغ مبحث بعدی، اگر می‌بینید این کانال براتون مطالبی رو میذاره که در خور این هست که حمایت بشه، لطف بفرمایید. سپاسگزار میشیم از شما که 2 یا چند کامنت انگلیسی برای ما بگذارید عزیزان، و بعد هم گزینه لایک رو بزنید. اونهایی هم که سابسکرایب یا عضو نشدن عضو بشن در کانال. سپاسگزارم. و حتما این زنگوله کانال رو عزیزان بزنید. این زنگوله به کانال خیلی کمک میکنه و بذارید روی همه یا آل. عزیزانی هم که در خارج هستن سپاسگزار میشم که این کانال هیچ اسپانسر مالی نداره. برای حمایت کانال و بیشتر شناخته شدن و حمایت الگوریتم میتونید با گزینه سوپر تانکس هر چند ناچیز کانال رو حمایت بکنید. از حمایت های شما با شیر کلیپ ها بسیار بسیار حمایت های مثل لایک کامنت این کانال بالنده میشه و در اختیار دیگر عزیزان قرار
میگیره. اونهایی که واقعا در راه کانال هایی قرار میگیرن که نباید چیزهایی رو یاد بگیرن غلط، نادرست. انسان میخواد یک دانش رو یاد بگیره باید درست یاد بگیره عزیزان. هنوز طرف فرق موکل و موکل رو نمیدونه، اومده اسمش رو هم گذاشته استاد. خب ما باید به کجا بریم؟ میریم سراغ مرحله انتهایی چله. عزیزان گرامیان، شما وقتی در یک چله میشینید، در چله مراحل خاصی هست که شاید من در آینده در مورد اونها برنامه ساختم، اما مهمترین چیزی که ربط دارد به این موضوع و موضوع موکل یعنی عهد، گرچه ما در کانالمون برنامه‌های استخدامات نداریم، برنامه‌های تسخیرات نداریم، دعوت‌ها هستن و آنچه که در دعوت‌های ما هست عهد موکلی نیست. اما شاید خیلی از عزیزان دوست دارند از این مطلب مطمئناً بهره‌مند بشن و من این رو به صورت رایگان در اختیار شما میذارم. مراحلی که ممکن هست اگر یک استاد بخواد عزیزان برای شما توضیح بده، این مطلب رو شاید میلیون ها تومان از شما پول بگیره و چند سال وقت شما رو ضایع بکنه. اگر ما یک چله رو داشته باشیم که در یک چله نشینی اصطلاحاً از ابتدای چله به صورت عام، این که دارم بهتون میگم به صورت عام هست عزیزان، از ابتدای چله مرحله اول رو ما داریم که مرحله چه هست؟ اصطلاحاً مرحله به اصطلاح بلوغ انرژی. بلوغ انرژی هست. این بلوغ انرژی رو حالا بعدها عرض میکنم، براتون میگم کامل چه هست. مرحله دوم که مرحله وسطی و بسیار بسیار مهم هست، مرحله درگاه، باز کردن درگاه هست که شما باید چگونه اون رو باز بکنید، با این همکاری ندارم. اما مرحله آخر که مهمترین قسمت کار چله نشینی هست، البته این مراحل باید باشن که به این مرحله برسیم، اگر این مراحل رو ما نداشته باشیم به این مرحله نمیرسیم. مرحله آخر چله نشینی مرحله اصطلاحاً استنباط و اصطلاحاً آزمایش عهده. حالا من براتون این مرحله استنباط و آزمایش عهد رو، این مرحله رو اسمش رو خودم گذاشتم استنباط و آزمایش عهد، ممکنه دیگران اسمهای خاص خودشون رو بذارن و تعریفاتی که اینجا بنده میکنم خاصی خودم هست. از توی کتابی چیزی دوستان میگن از توی کتاب در میارین، دو منبع رو برای من بیارید که شما میگید از توی کتاب، بنده این چیزا رو از توی کتاب در نیاوردم و توی کتابم پیدا نمیکنید. خود از بعضی از اساتید محترم هم اینا رو نمیدونن. نگاه بکنید عزیزان، مرحله استنباط، اون چیزی که بهش میگن استنباط و آزمایش، از کجاست؟ استنباط یعنی اون چیزی که شما برداشت میکنید و به اصطلاح به دست شما میاد از یک مطلب، اما این ربطی به شما نداره. ربطی به چی داره؟ به این موجود داره، ربطی به موکل داره. موکل در 3 مرحله عزیزان شما رو میاد چی کار میکنه؟ اول مرحله این هست که شما رو بالا پایین میکنه و از شما این برداشت رو میکنه که آیا شما میتوانید در اون مرحله پیروز بشید یا خیر. این از کجا شروع میشه؟ از زمانی که به وسیله موجودات خاصی، به وسیله حالا معمولاً زیر دست ها، به وسیله دیگر موجوداتی که پایین تر از او هستند میاد و شما رو آزمایش میکنه. به دلایل خاصی این اتفاق میفته. اولین چیز این هست که شما رو میخواهد به خودتون بشناساند، قدرت خودتون رو به خودتون بشناساند و این قسمت بسیار مهمیه، شاید دیگران رو ندونن عزیزان. یکی از کارهایی که موکل میکنه این هست که قدرت باطنی و قدرت روحانی شما رو هم به خودت، یعنی به خود شما میفهماند، هم برای خودش این محک زده میشه. گرچه اونها قلب ما رو میخونند، مغز ما رو میخونند، به وسیله تلپاتی خیلی چیزها رو میفهمند، اما حصار ما بین شما و اونها و تحسینها این امر رو یک مقدار چیکار میکنه؟ ضعیف میکنه. یعنی تحسینها، خطوط مندل اینها
این بحث تلپاتی و این داد و گرفت انرژی ما بین که بر شما محاط بشه و شما رو تحت سلطه بگیره مقداری ضعیف میکنه. اما شما در این مرحله آزمایش در بعضی از حالات ممکن است کلاً زیر دست او برید و او بر شما غلبه بکنه. پس در مرحله مهم آخری، مرحله آزمایش 3 ترتیب داره. 1 این هست که شما رو چیکار میکنه؟ به وسیله موجوداتی محک میزنه. بعد اینکه شما رو محک زد، دومین مرحله چه هست؟ مرحله ای هست که قبل از اینکه شما او رو ببینید و او خودش رو به شما نشون بده، به وسیله حالات و رفتاری اصطلاحاً ترس یا روحانیت شما رو بالا پایین میکنه. این مرحله محک عزیزان قبل از این هست. مرحله محک برای اصطلاحاً این هست که ببینه شما زمانی که نشستید در چله چقدر توانایی دارید. توانایی با روحانیت یک مقداری فرق میکنه. روحانیت داشتن یعنی طریقه ارتباط با او و ارتباط گرفتن با او در مرحله‌ای هست که از مرحله محک به وسیله دیگر زیر دستهاش رد شدید، یعنی اون رو پاس کردید میرسید به مرحله روحانیت. در روحانیت شما رو چیکار میکنه؟ زیر فشار میذاره. حالا زیر فشار گذاشتنش ممکن هست بر شما به حالت ترس اصطلاحاً معمولاً این هست، بیشتر شما رو میخواد بترسونه و محک میزنه روحانیت شما رو و روحانیت شما رو زیر فشار میبره. ببینه که آیا شما میتوانید اون ارتباط رو باش برقرار بکنید. اگر در این مرحله دوم شما مغلوب بشید و بخورید زمین، عزیزان هیچ راهی به جز این که شما مسخ بشید ندارید. مسخ شدن هم که خیلی از عزیزان میدونن دیگه، متاسفانه با تسخیر اشتباه میگیرن، چون انسان غیر قابل تسخیره. این که میگن طرف تسخیر شده، نه، انسان مسخ میشه، از خودش بیخود میشه، به حالت سکرات میرسه، به حالت اصطلاحاً از خود بیخودی میرسه. و در این مرحله بسیار مهم هست که اگر شما رو بعد از محک توسط دیگران به مرحله آزمایش روحانی بذاره و آزمایش روحانی رو شما انجام بده، حالا به دلایلی شما نتونید انرژیش رو تحمل بکنید، به دلایلی او شما رو بخواد بترسونه و یا چیزهایی رو برای شما پدید بیاره که شما رو بتونه از نظر ذهنی سیمیا بکنه در ذهنتون، اینها شما از همینجا کارتون خراب میشه. آخرین پایه پس از این که شما این مرحله رو رد کردید، یعنی روحانیت شما رو آزمایش کردید، بله شما مشکلی ندارید، از نظر او قابلیت ارتباط دارید و او نمیتونه شما رو مغلوب بکنه. اگر بخواد شما رو، مخصوصا عزیزان این مرحله دوم در کجا شدید هست؟ در تسخیرات. اگر در تسخیرات، در همین مرحله دوم روحانیت شما بتونید بر او غلبه بکنید، شما او رو تسخیر میکنید و بسیار بسیار، من همیشه گفتم از تسخیر بپرهیزید عزیزان، بسیار بسیار بپرهیزید از تسخیرات و اینجور مسائل که عاقبتش چیزی جز مرگ و بدبختی نداره. مرحله سوم، بعد اینکه شما آزمایش روحانیت رو گرفتید و او دونست که شما اون چیزی نیستید که او مثلا بر فرض مثال بتونه بر شما غلبه بکنه، اونجاست که ظهور کامل پیدا میکنه. معمولاً یک مرحله دیگه هم داره قبل از این که شما به این مرحله اول و دوم و سوم برسید. چه هست؟ محک در خوابه، در رویا. ببخشید این رو خواب من بهتر هست رویا بنویسم. یعنی قبل از این که شما رو خودش رو بخواد به شما نشون بده و در حالت محک برسه و اصلا روحانیت شما رو بخواد به مرحله استنباطش برسه که شما چگونه با اون میتونید ارتباط برقرار بکنید و اینها، میاد در رویای شما. در رویای شما حالت خاصی اول خودش رو به شما نشون میده، ممکن هست با حالتهای خاص، بعد از اون میاد در مرحله
چه در مرحله اصطلاحاً محک و بقیه اون 2 مرحله دیگه. مرحله سوم هم عرض کردم که مرحله ظهور کامله. ظهور کامل وقتی پیدا شد و این موجود پیدا کرد، قبل از این که اصلا موکل شما بشه، این ظهور کامل پیدا کرده، اونجاست که سخت‌ترین مرحله کاری شماست و هر دستوری در مرحله سومش فرق میکنه، زمانهاش فرق میکنه. یعنی استاد ممکن هست در مرحله سوم که ظهور کامل به شما پیدا کرد به شما بگه که این ظهور کامل ممکنه 2 روز پشت سر هم باشه. ممکن هست مثلا یه مثالی براتون بزنم این رو بدونید، ممکن هست مثلا یک چله دارید، چله چی؟ مثلا 21 روزه. استاد شما به شما بگه این چله 21 روزه مرحله سومش یعنی مرحله ظهور کاملش از روز 19 به بعد شروع میشه. ممکن هست موکل 2 مرتبه یا 3 مرتبه خودش ظهور پیدا بکنه، دیگه از اون مرحله محک و اصطلاحاً روحانیت و اینها میگذره. ممکن هست استاد به شما بگه که نباید اولین بار که برای شما اومد شما گولش رو بخوری و حرفایی که به شما میزنه. اینها در هر دستوری با توجه به دستور اون عامل فرق میکنه. پس اینها رو عزیزان باید بدونید. حالا بعد این که شما به اصطلاح میشود گفت که رسیدید به اون مرحله‌ای که برای شما دستور رو دادن، گفتن مثلا 1 بار یا 2 بار یا 3 بار یا 4 روز ممکنه هی مرتباً ایشون بیاد و برسید به عهد. بعد از این که موقع عهد شد، باز هم عزیزان من بهتون بگم عهدها بسیار بسیار مختلف هستند. بعضی عهدها ممکنه مالی باشد، بعضی عهدها نه ممکنه روحانی باشد، بعضی عهدها خیر ممکن هست مثلا کسانی که میرن با شیاطین و اینها قرارداد میبندن ممکنه شیطان بهشون بگه که چی؟ باید روح خودت رو به من بدی یا باید فرزند خودت رو قربانی بکنی. بعضی از موجودات تاریک اینجوری هستن. پس اینها عهدهای قسمت انتهاییشون با هم فرق میکنه. حالا انشالله در آینده باز بیشتر در مورد مراحل چله نشینی و عهد و حالا در برنامه استخدامات، مهر طاعت و اینها برای شما صحبت خواهم کرد. این برنامه صرفا جنبه آموزشی داره برای شما عزیزان. دروسی رو اینجا ما میدیم که خیلی از عزیزان اساتیدشون شاید اصلا ندونن و شاید به شما نگن و شاید سالهای سال شما رو دنبال نخود سیاه بفرستن و شما از این مطالب بیخبر باشید. پس کانال رو لطف بکنید، حمایت بکنید، در دسترس بیشتر عزیزان قرار بگیره و برای این که این کانال ادامه راه داشته باشه و این دروس بعد دسترس شما باشه، این کانال رو با حمایت‌های خودتون انشالله سرپا نگه دارید. از اینکه ما رو تا این لحظه همراهی کردید سپاسگزارم و تا برنامه آینده دادار پایدار یار و یاور شما گرامیان.